سلام و وقت بخیر. کماکان 10 ماه از تحول بزرگ سیاسی در افغانستان می‌گذرد. تحولی که باعث شد جمهوریت دوسره با شراکت 50-50% قدرت از هم بپاشد. 7 سال تشریک قدرت با فراز و نشیب‌های متعدد روبرو بود. مراسم حلف وفاداری در فاصله یک دیوار افغانستان را تیتر خبرهای کم سابقه دنیا ساخت. اما چه چیز کمر جمهوریت را شکستاند و با آن نقطه پایان گذاشت؟ عدم تفاهم، فساد و یا شکست نظامی؟ روایت ها از این در هم شکستگی چیست و در کنار آن افغانستان به کدام سمت در حرکت است؟ چه نسخه می تواند افغانستان در حال گذار از تحول را به شگوفایی سمت و سو دهد؟ در این گفتگوی ویژه مهمان من آقای شاه حسین مرتضوی، معاون سخنگوی پرحاشیه و طرفدار افراطی رئیس جمهور پیشین مهمان من است. آقای مرتضوی، بسیار تشکر از فرصتی که تشکر شما. در دو خود میخوایم بپرسم که هرچند به این موضوع از جوانب مختلف روایت‌های صورت گرفته، اما بدون شک شنیدن این مورد از شما میتونه جالب تر باشه. چه چیز جمهوریت را سقوط داد؟ به نام خداوند بزرگ، اول تسلیت عرض میکنیم به مناسبت رویداد غمناک سیلاب ها و زلزله، خصوصا در ولایت های خوست و پکتیکا، و ستایش میکنیم از احساس همدردی و غمشریکی تمام مردم افغانستان 34 ولایت که نشان داد ما یک خرد جمعی و یک احساس جمعی در شرایط سخت داریم. تشکر از شما که فرصت فراهم کردین. سقوط یک نظام بدون شک بسیار نیاز عمیق داره که از ابعاد مختلف و زاویه های مختلف به او پرداخته شود و خصوصا رسانه ها میتونن با گزارش های تحقیقی، نهادهای پژوهشی و تحلیلی میتونه این ماها سالها از ابعاد مختلف بهش بپردازه. اما به حیث یک شهروند و به حیث یک کسی که در نظام گذشته کار کردم، اما فهم و برداشت خود میخوایم که از طریق شما برای مردم افغانستان و بینندگان محترم رسانه شما شریک کنیم. چند عوامل بسیار دخیل بود و مؤثر بود. اولی که بعد از توافق بن، دنیا، جهان، حامیان حکومت افغانستان در صدد ایجاد یک نظام مقتدر که بتواند در سخت‌ترین شرایط سرپای خود استاد شود کار نکردند. برای نمونه تا سالهای طولانی پیارتی ها به حیث بدیل دولت در تمام ولایت ها مصروف کار بودند. یعنی بیش از آن که دنیا به دولت مرکزی توجه کنه، امکانات و منابع در اختیارش قرار بدن، روی زیرساخت ها کار کنه، بیشتر به پیارتی ها مسئولیت داده بود، به حدی که والی ها حتی متاثر بودن از پیارتی ها در اولویت های برنامه ها. موضوع دومی که بعد از انتخابات 2009 و 2014 و 2019 تمام حکومت هایی که شکل گرفت اینا عمدتاً حکومت های دوسره بودن و شما وقتی یک موتر داشته باشید و فرمان موتر دست 2 نفر باشد و توسط 2 نفر مدیریت شود که یکیش بسیار به سمت چپ علاقه داره و یکیش بسیار به سمت راست، طبیعی است که موتر سرانجام سقوط میکنه. در کنار عوامل فهم ما است که فقدان اجماع سیاسی یک از عوامل به نهایت مهم در برابر بقای نظام جمهوریت بود. رهبران سیاسی ما، شخصیت‌های سیاسی ما که نقش مؤثر در تحولات افغانستان داشتن، خصوصا در 21 سال، اینا موفق نشدن که در سخت‌ترین شرایط خرد جمعی خود به نمایش بگذارد و ابتکار عمل به دست بگیرن و جلو سقوط بگیرن. در این رابطه هم سوالات از شما دارم آقای مرتضوی، اما میخوایم که مشخصاً بریم به روز سقوط. شما کجا بودین؟ مصروف چه کار بودین؟ چقدر احتمال میرفت در داخل کابینه که قرار است امروز حکومت سقوط بکنه؟ خب اولی که در روز سقوط
که 24 اسد بود روز یکشنبه، یعنی قبل از او ولایت های زیادی سقوط کرده بود. یک وقت یک بحث در حکومت مطرح بود که اولویتیه که حفظ مراکز ولایات. بعداً یک رویکرد دیگه بود که خیلی خوب اگر ولایات سقوط کنن حفظ کابل تا ای که ما بریم به یک پروسه انتقال یا به یک تعامل. اما در 24 اسد که روز یکشنبه بود دیگه عملاً طالبان به دروازه های شهر کابل رسیده بود و حکومت کنترل از دست داده بود. یعنی در اوایل صبح عملا شما یک نوع بی‌نظمی را در تمام شهر احساس میکردید، یک نوع پریشانی و یک نوع نگرانی و تشویش جمعی را هم در کارمندان دولتی هم در شهروندان میدیدید. و مدمو روز دقیقاً ساعت 9 از خانه بیرون شدم، مثل روزهای دیگه دیدم که مردم همه سراسیمه، نگران، پریشان و ترس و نگرانی. خب هرکس به یک مسیر نامعلومی در حرکت بودن و تا ای که بعد از ظهر روز یکشنبه عملا همه چیز از هم پاشید. ولی من در کابل بودم. بله. و بله. یعنی کسانی که در کابینام بودن فکر میکنین آگاهی از این داشتن که روزهای اخیر نظام است و نظام سقوط میکنه؟ خب یک ضعف عمده در حکومت ای بود که دستگاه‌های امنیتی یک نظام در همه نظام ها کارش مشخصاً چی است؟ کارش است که تحلیل و ارزیابی خطرات داخلی و خطرات بیرونی. یعنی یک کشور، یک نظام از ناحیه داخل از کدام ناحیه با خطر مواجه است و از ناحیه بیرون از یک کشور خارجی با کدام خطر مواجه است. به نظر ما که دستگاه امنیتی ما، یعنی این مجموعه کسانی که در همین حوزه امنیتی کار میکردن، همین تحلیل یا پیشبینی و آینده نگری را با می روی کرد که تهدیدات داخلی چی هست و تهدیدات بیرونی چی هست نرسیده بودن. اگر به این فهم می رسیدن قطعا با این سرنوشت ما مواجه نمی شدیم و حداقل باید پلان‌های بیر باید در نظر می داشتن که خیلی خوب اگر ما با همه ولایت ها سقوط میکنه پلان بی ما چی هست؟ در حالت ما باید چی کار انجام بدیم؟ یعنی فکر میکنین بعد از سقوط ولایات هنوزم دستگاه‌های امنیتی افغانستان برنامه خاص به خاطر تامین امنیت نداشته؟ خود شما ببینید که مثلا روز شنبه، روز جمعه پیش از سقوط ما یک نشست امنیتی که در او رهبران سکتور امنیتی افغانستان باشه و یک تحلیل واضح از وضعیت ارائه کنه ما نداشتیم. ما نشست کابینه نداشتیم. بنابراین آثار فروپاشی در او هفته ها بسیار محسوس بود. در کناری که نظام متشکل از 3 قوه است، یعنی حتی پارلمان ما خرد جمعی خود در هفته های اخیر نشون نداد. پارلمان میتونست ابتکار عمل به حیث مظهر اراده مردم شورای ملی به دست بگیره که خیلی خوب. ولایت ها سقوط کرده، قوه قضاییه، قوه مجریه، پارلمان افغانستان، جمع تمام شخصیت های سیاسی با سقوط همه ولایت ها چی کنیم؟ بریم به سمت تعامل، بریم به سمت مقاومت، بریم به سمت تسلیمی. درست. یعنی خرد جمعی نه از طرف پارلمان افغانستان، نه از طرف سیاسیون افغانستان و نه از طرف بخش دستگاه امنیتی افغانستان که یک تحلیل واضح از وضعیت نداشتن، متاسفانه که یک سوال که آقای مرتضوی تا هنوز جوابش به شکل دقیق پیدا نشده و تحلیلگران هم هر از گاهی به او میپردازند، وی است که نیروهای دفاعی و امنیتی افغانستان نجنگیدن. چرا؟ خب ببینید در افغانستان به سالهای طولانی جنگ بود. یعنی خصوصا بعد از 2006 در ولایت‌های مختلف جنگ بود، در ولسوالی‌ها جنگ بود، در شهرها جنگ بود و این جنگ به نهایت شدید بود. اما بعد از توافقنامه دوحه که ما فکر میکنم امضای موافقتنامه دوحه آغاز زوال جمهوریت بود، یعنی زنگ سقوط همون روز نواخته شد
و این هم مردم افغانستان احساس کردن، هم نیروهای امنیتی ما، هم نیروهای ملکی ما و هم حکومت افغانستان احساس کرد که متحدینش از پشت خنجر زده، حکومت دور زده، آمده با مخالفینش وارد تعامل شده و در واقع با امضای موافقتنامه دوحه بله. جمهوریت میدان روایت باخت. بله. وقتی میدان روایت باخت، منصفانه است میدان آقای جنگ مرتضوی. نباخت. این درست است که بگوییم که متحدین خارجی افغانستان از پشت خنجر زدن به جمهوریت و این درست است بگوییم که انحصار طلبی رئیس جمهور غنی باعث شد که دیگر متحدین علاقه به این چهره ها نداشته باشند. ببینید در بحث انحصار ما به نظرم خیلی خوب است که منصفانه قضاوت کنیم. اولی که قانون اساسی افغانستان به رئیس جمهور یک صلاحیت داده، بیشتر از 20 مورد است. یعنی بحث جنگ و صلح صلاحیت‌های مثلا رئیس جمهور هست، بحث مناسبات خارجی، بحث‌های مالی. از او صلاحیت آقای کرزی هم استفاده کردن در دوره که رئیس جمهور بود، آقای غنی بود. اگر این نظام ادامه پیدا می‌کرد در کسی دیگه مگر رئیس جمهور میشد، قانون اساسی یک سلسله صلاحیت‌ها را برای جمهور داده بود. اما ما در کنارش پارلمان داشتیم، یعنی پارلمان بود که بر اعمال حکومت نظارت میکرد. ما در کنارش شورای مصالحه داشتیم که مسئولیت مدیریت صلح داشتن. ما در کنارش نهادهای دیگه داشتیم، ما تا احزاب داشتیم، نهادهای مدنی داشتیم، رسانه داشتیم. بنابراین تا نبود که یک نفر همه تصامیم بگیره. اما در افغانستان بله، این یک واقعیت است که فرهنگ انحصار کردن، فرهنگ خانوادگی کردن سیاست، چی در حزب است، چی در جامعه مدنی است، چی در رسانه است، چی در قشرهای مختلف است، متاسفانه ما میبینیم امروز. بله. پس با این تحلیل بگذاریم که این گونه بپرسم که مسئول اصلی سقوط جمهوریت کی بود؟ ببینید اگر یک اداره سقوط میکنه، یک ولسوالی مثلا سقوط میکنه یا یک ولایت، آدم میتونه یک فرد خیلی برجسته نقشش بدانه، اونجا محرز بدانه. ولی وقتی یک نظام سقوط میکنه، ما به نظرم یک فرد ما نمیتونیم مسئول بدانیم. اونجا نهادهای مختلف مسئول است. یعنی ما نظام افغانستان متشکل از 3 قوه است. بله. ما باید نقش هر 3 قوه رو ببینیم که پارلمان افغانستان چقدر در سقوط نظام دخیل بود، قضای افغانستان چقدر دخیل بود، قوه مجریه چقدر دخیل بود. ولی چون به یک بعد عمده بحث امنیتی هست، ما باز تکرار میکنیم که تحلیل و ارزیابی دستگاه امنیتی افغانستان و پیشبینی ها و چشماندازش از وضعیت او بسیار کمک میکرد که هم مردم افغانستان و هم رئیس جمهور وقت افغانستان و هم مسئولین رده بالا در یک فهمی درست از وضعیت باشد. یعنی دستگاه های امنیتی است که نقش یک راهنمای ترافیک بازی میکنه، نقش یک چراغ ترافیک بازی میکنه که چراغ سرخ کجاست، زرد کجاست، سبز کجاست. بنابراین اما چراغ به نظر ما که در جمهوریت خاموش بود. بله. شما از طرفدارای پروپا قرص سیاست‌های رئیس جمهور پیشین بودین. از فرارش هم دفاع میکنین؟ ببینید، ما به حیث یک کارمند حکومت در یک نظام بودیم. ما کارمند فرد نبودیم، یک نظام بود و این نظام با رأی مردم آمده بود که رأی کم بود، زیاد بود یا بحث جنجال‌های انتخاباتی و برای وطن و نظام خدمت میکنن. بحثی که کی در وطن ماند و کی رفت، ما به نظرم به تصمیم هر کس باید احترام گذاشت. اما هزینه های رفتن ها و هزینه های ماندن ها بدون شک که هزینه های بسیار سخت و سنگین است. بله. حداقل با اون موضع‌گیری هایی که داشتین چطور شد که در کشور بانه؟ ببینید، ما دستم به خون هیچ کس آلوده نیست. زمین هیچ کس را غصب نکردم، به هیچ کس زورگویی نکردم. من مثل یک معلم، مثل یک فرهنگی، مثل خود شما یک روزنامه‌نگار، اگر قلم ما یا زبان ما سببی آزردگی یک هموطن، یک شهروند ما شده، ما امیال ازش صمیمانه معذرت میخوایم. ولی من جز باند مافیا بودم، نه به نظام نه به وطن خود خیانت کردم، نه دست ما به خون کسی آلوده است و نه زورگویی کردم و نه حق تلفی کردم.
بله، به حیث یک بله. کارمند در نظام کار کردیم و ما به وطن کار کردیم. بله. اما از یک نظامی که به باور بسیاری ها یک نظام فاسد بود، اکثر مردم افغانستان طرفدارش نبودن و بحث فساد به اوجش رسیده بود، شما بیشتر از یک کارمند و اداره ازش دفاع میکرد؟ ببینید، من از فساد هرگز نه، شما از اداره دفاع میکرد؟ نه میدارم. من از فساد و اداره‌ای که غرق در فساد بوده باش نه دفاع کردم و نه حالیم دفاع میکنم. ببینید، در امین نظام افراد بسیار وطن دوست مخلص بودن، معلمین ما، خب کارمندان شهرداری و شاروالی ما، استادان پانتون دانشگاه ما و افراد ملکی زیاد بودن که اتکاش به معاش بودن و هیچ گونه کارنامه سیاهی فساد نداره. اما در این حال مامورین ارشد یا بلند رتبه بودن که افغانستان برای خود یک بهشت فساد جور کرده بودن. بله. امروز ما میخوایم که شما به حیث یک روزنامه‌نگار، رسانه شما، بیاین سر زندگی تمام مامورینی که در 21 سال در حکومت بوده و روزی که در حکومت آمده یک زندگی بسیار عادی داشته، ولی بعضی که وکیل شده، وزیر شده، سفیر شده، معین شده، قماندان شده، نه تنها که صاحب شهرک شده بلکه در کشورهای مختلف بلند منزله های بسیار زیادی را خریداری کرده. این رو ما باید پرسان کنیم، ملت افغانستان پرسان کنه که از کجا در این کرده. رابطه هم سوالی از شما دارم که همین چهره ها تحت جوانسازی حکومت، تحت نام مسلکی سازی حکومت، همین چهره ها قادر به این شدن که قصرها و ویلاهای در بیرون از افغانستان بخرن که به گفته خود شهروندای مو کشورها توانایی از زیر خودشان ندارن که کار را بکنن. حالا میخوایم بپرسم که افغانستان 20 سال از جانب جامعه جهانی حمایت شد، پولهای هنگفت اینجا آمد، ساختارهای تشکیل شد، حداقل به گفته کسانی که سنگ دفاع از جمهوریت را بر سینه میکوبیدن دستاوردهای با وجود آمد و یک شبه تمام این دستاوردها از بین رفت. مسئولش کی بود؟ همه مسئول هستیم، یعنی خصوصا کسایی که در دستگاه دولت کار میکردن. دستگاه دولت یعنی متشکل از 3 قوه هست، اما در ناکامی افغانستان همه ما به حیث شهروندان مسئول باید به اندازه‌ای که مسئولیت داشتیم باید مسئولیت خود رو بپذیریم. اگر یک گزارشی، یک رسانه کمک کرده که مردم مایوس شوند از آینده خود، مثلا میگی اگر موقف گیری یک رهبر سیاسی یا عملکردش مانع حاکمیت قانون شده، او مسئول است. اگر ما جامعه مدنی ما نتونسته اما نقش قانونی خود ایفا کنه، مسئول است. ولی طبیعی است که حکومت، رئیس جمهور، معاونانش، کابینه، اونا مسئولیت بیشتر داره. بنابراین در یک تحول بزرگ، در یک نظام، در یک دولت، ما نمیتونیم که یک فرد مسئول بدانیم. اگر یک طیاره سقوط میکنه، یک موتر سقوط میکنه، شاید فکر همه به میست کمی پیلوت یا موتروان مشکل داشته، ولی عوامل مختلف میتونه در یک سقوط متصور باشه، از قطعات همون ماشین یا موتر یا طیاره تا تلش تا همه، تا رادارش، تا میدانش، تا همه میتونه قابل بحث باشد. بله. از جمهوریتی که شما پیشتر اشاره کردین که به عنوان یک کارمند و نظام ازش دفاع میکردین، چرا 3 نفره بود؟ ببینید، جمهوریت 3 نفره نبود، دارای 3 رکن بود. یعنی قضا بود، قوه مجریه بود، قوه مقننه بود. بله. البته من فکر میکنم به چیزی را که من میخواستم بپرسم از شما اون موضوع را شما گرفتین. قوه های دیگری که شما به او اشاره کردین مثل پارلمان افغانستان و همچنان بخش دیگرش، همین بحث 3 نفره بودن جمهوریت همواره به او اشاره میکردن. فقط چهره های محدود در حد 3 نفر بود که میتونستن تصمیم های کلانه بگیرن. خب در افغانستان شاید، یعنی این یک کار غیر اصولی باش که هر کس دوست دارد تمام صلاحیت ها را در انحصار خود داشته باشد، هر که دوست دارد بر همه امور تسلط داشته باشد. این یک مشکل است، یک فرهنگ به نظر ما نادرست است. اما ما فکر میکنیم که
در نظام جمهوریت قانون اساسی بالاترین صلاحیت به پارلمان افغانستان داده بود. بله. بالاترین صلاحیت به قضای افغانستان داده بود. مثلا در همین قانون رئیس جمهور افغانستان بیشتر از 3 صلاحیت نداشت که یک زمین به کسی بده. خب یا اگر پول مصرف میشد، خب به هر حال او باید یک پارلمانی بود که نظارت میکرد، اداره تفتیشی بود. یعنی پارلمان افغانستان صلاحیت داشت که رئیس جمهور افغانستان حتی به پارلمان بخواید در مورد صلاحیتش تصمیم بگیره. وزرا خب هم رأی اعتماد میداد، هم میتونست استجواب شوه، هم استیضاح شوه. و شما میبینید که بسیار از وزیرای ما مدتها به حیث سرپرست بودن، چون همون صلاحیت پارلمان بودن که یکی را رأی نمیداد، باز مدتها یک وزارت با سرپرست اداره میشد. ما با صحبت‌های برخی دوستا خیلی زیاد موافق نیستم، به خاطر که همینایی که فعلا حکومت 3 نفره میگه بیشترین علاقه را داشت که با می 3 نفر عکس بگیره، در مهمانی می 3 نفر باشد و رفیق می 3 نفر باشد، شریک می 3 نفر باشد. ولی حتما قدرت داشتن که هم علاقمند بوده. خب طبیعی است کسی که در رأس یک اداره مهم، مثلا شورای امنیت باش، اداره امور باش، معاون رئیس جمهور باش، رئیس ارگان‌های محل باش، وزیر داخله باش، دفاع باش، یک صلاحیت بسیار مهمه. چرا؟ به خاطر که حیطه صلاحیت و مسئولیت از او به یک ناحیه، به یک بخش شهر مربوط نمیشه، به کل افغانستان مربوط. درست. چی میشه؟ طبیعی است که او روابط ایجاد میتونه. بله. در مورد از این که شما گفتین که صلاحیت‌های رئیس جمهور البته منحصر میشد به قدرت‌هایی که قانون اساسی به او داده و حتی رئیس جمهور نمیتونست که بیشتر 3 بسوه زمین به کسی بده. چون نگرانی‌های وجود داره، موارد مستند شده در منطقه خوج رواش کابل توسط خود رئیس جمهور یک محوطه قابل توجهی از زمین به یک شرکت خصوصی سپرده شد. بحث از زیر داریم که از کد 91 استفاده های قابل توجه غیر قانونی صورت گرفت. بحث از زیر داریم که مامورین حکومت پیشین، قسمی که روزنامه وال استریت ژورنال به او پرداخت، تانستن که قصرهای در بیرون از افغانستان بخرن. فکر نمی‌کنین که رئیس جمهور افغانستان نقش مستقیم در این فسادها داشت؟ من بسیار طرفدار این هستم که رسانه‌های محترم افغانستان، رسانه‌های مسلکی افغانستان سر تمام مواردی را که شما اشاره کردین گزارش‌های تحقیقی تهیه کنند، با سند، با مدرک، با همه چیزی که شما اشاره کردین. همه اینا میتونه قابل بحث و تحقیق برای گزارش تحقیقی باشد. و همچنین نهادهای معتبر دیگه. من حتی طرفداری هستم که از اقشار مختلف افغانستان کمیته جور شود، نهاد جور شود، بیاین سر کارنامه تک تک مامورین افغانستان نظارت کنه. مثلا ما یک کارمند در دولت بودیم، اولین روز که رفتیم ما فرم ثبت دارایی خود خانه پوری کردیم و این فرم همین عالم حتما در اداره امور هست، در اداره مبارزه با فساد هست. ما آمادگی داریم که هر نهادی اگه بخواد تفتیش کنه از کارنامه ما، از زندگی ما می لحظه آماده پاسخگویی را دارم و ما امیدوارم که هر وزیری افغانستان، هر وکیلی حکومت گذشته، به شمول رئیس جمهور، به شمول معاونانش، به شمول شخصیت‌های سیاسی یا آمادگی داشته باشه به مردم افغانستان پاسخ بدن که از کجا کردین. میراث پدرتان بود، میراث پدر کلانتان بود، از تجارت به دست آوردین، هدیه کدام کشور بود یا به هر حال از منابع و امکانات افغانستان شما سوء استفاده کردین. من بخیر مطلق طرفدار این کار هستم. بسیار تشکر. ادامه این بحث را پس از وقفه دنبال کنید. به ادامه برنامه باز هم خوش آمدین. آقای مرتضوی، یک تغییر قابل توجهی که در زمان حاکمیت رئیس جمهور غنی در افغانستان آمد و بحث جوانسازی کابینه بود. چهره‌های نامعلوم از بیرون از افغانستان آمدن، وارد کابینه شدن که بسیاری ها میگن که نقش عمده‌ای داشتن همین چهره‌ها در فساد گسترده و همچنان سقوط جمهوریت. چقدر موافق هستین؟ خب یک موضوع بسیار جدی، مهم و قابل بحث است. کابینه که آقای غنی داشت یکی از جوانترین کابینه بود. یعنی یک فرصت برای یک تغییر نسلی در افغانستان فراهم شده بود. شما از معاون رئیس جمهور اگر حساب کنین تا وزیرا، تا شورای امنیت، اداره امور، ارگان‌های محل، سفارتخانه های ما، یعنی بخش ملکی و بخش نظامی ما جوانسازی صورت گرفته بود. ولی فهم ما است که
سقوط جمهوریت اگر دقیق تحلیل و بررسی شود شکست یک نسل است و خصوصا نسل جوان و تحصیل کرده ما که فرصت یافته بودند و شانس یافته بودند که بیاین برای اولین بار در تاریخ نقش خود در دولت سازی و ملت سازی ایفا کنند. بله. اما این نسل شکست خورد. چرا؟ ما میخوایم کوتاه به دلایلش اشاره کنیم. اولی که این نسل بخش زیادش در خارج تولد شده بود، در خارج رشد یافته بود، از تاریخ و فرهنگ و جامعه خود واقعا شناخت کافی نداشتن. یعنی گاهی آقای غنی با کنایه میگفتن که فلان مقام، ما گفتیم که مثلا مرکز ولایت فاریاب کجاست، گفت مثلا پل خمری. مثلا این صحبت ها را خود آقای غنی بارها مطرح میکرد. یعنی یک مدیر ارشد ما نمیدونست که مثلا مرکز فلان ولایت چی نام داره. نکته مهم دیگه است که بخش زیاد از اون قدرت بسیج اجتماعی نداشتن و نگاهش به حکومت نگاه کابل محور بودن. فکر میکردن که یعنی افغانستان پل سرخ، افغانستان شهر نو، در حال که افغانستان ما باید به نورستان ببینیم، به دور افتاده ترین قریه غور ببینیم، به بادغیس ببینیم، به دایکندی ببینیم، به بدخشان و امرقم تا فاریاب، به هر جای. و عدم ارتباط قوی با مردم در روستاها، در قریه ها، یعنی همه چیز کابل محور شده بود. بنابراین ما اون روایت را که باید برای مردم افغانستان در ده و در قریه و روستا و ولسوالی می داشتیم، اون روایت نداشتیم. اون روایت مخالفین ما، یعنی طالبا و روایت به دست گرفتن، ابتکار کردن و دل مردم در امون روستاها و قریه ها به دست آوردن. به هر حال این چالش بزرگ ایجاد کردن. بحث دیگه در این نسل خودشیفتگی و تجملگرایی بود. یعنی بخش زیادی درخواست هایی که می آمد که موتر زیره کار داریم، خانه ما در وزیر اکبرخان باید باشد و سفرهای خارجی، یعنی به جای اینکه به مشکل مردم خیلی توجه شود، به این بخش ها بیشتر توجه میشد و به خسران رسیدگی هم میشد. بله، خود تا حدودی، بله تا حدودی، خود چون در مقام بودن و امتیازات اما اداره برایشان در نظر گرفتن. بحث دیگه تعصبات، یعنی یک بخش از این نسل متاسفانه غرق در تعصبای مختلف قومی و سمتی و زبانی شدن. این آفتی که باید افغانستان از او رهایی پیدا میکرد که ما رهبران سنتی را متهم میکردیم، در این نسل هم متاسفانه رخ نکرد. و شما میبینید که امروز در فضای مجازی روشنفکران ما، تحصیل کرده های ما بیشتر به نفرت پراگنی مصروف است. یعنی میتونیم بگوییم که بحث جوانسازی کابینه در زمان رئیس جمهور غنی یک اشتباه کلان بود، یک فرصت بود، یک شانس به نهایت مهم بود، اما این نسل نتونستن از این فرصت و از این شانس استفاده کنن. یعنی چرا؟ دلیلش ای بود که شناخت قوی از جامعه خود، از بافت خود، از تاریخ خود، از فرهنگ خود نداشتن و به همین دلیل اینا نتونستن بدیل رهبرای سنتی شود، به خاطر که ما مطرح ترینش در ولسوالی خود در انتخابات 50 رای بیشتر به دست نیاورد، ولی میدان در اما ولسوالی رهبران سنتی از ایشان وقتی که شما اشاره به این میکنین که شکست یک نسل بود، بس از اینکه همین جوانسازی نتونست نتیجه بده، یک نسل که حداقل به میلیون ها دلار روزانه در گمرک های افغانستان فساد میکردن، شکستشان چه دردی رو میتونه دوا کنه؟ نه، شکست ما به این معنا میگیم که مثلا شما یک جوان هستین، درست است، یک شانس تاریخی برایتان پیش میاد، یا برای ما یا برای تمام همنسلای ما. آیا ما از این شانس استفاده موثر کنیم یا نه؟ باید استفاده موثر کنیم و باید یک میراث خوب برای نسل بعد از خود بمانیم. که در هر مورد که از همین شانس داده شد برای جوانان نتیجه قابل توجهی نداشت. مثلا چهره های حالا به دید منتقدین، یک دختر 25 یا 26 ساله رفت در بدنه و رهبری یک وزارت سکتوری افغانستان داخل شد که وزارت عملا در جنگ بود و هیچ چیز این جوان از جنگ و همچنان این که چگونه مدیریت شود نمیفهمید. فکر نمی‌کنیم بیشتر از این نسبت به چانس دادن خودش یک تبر زدن به ریشه همین حکومت داری بود؟
ما با نظر من است که در این بخش دو چالش عمده وجود داشت. یعنی شاید در آخرین روزها رئیس جمهور نظرش بر همین تغییر کرده بود که اعتماد به این نسل یک اشتباه بوده، شاید درست نبوده باشد، به خاطر که در انتخابات 2019 یک امیدواری بسیار کلان به این نسل بود که اینا در میتونن بدیل رهبران سنتی باشد، بدیل رهبران جهادی و قومی باشد. با تمام امکاناتی که در اختیار اینا بودن گفتم که برخی اینا در ولسوالی‌های خود 50 رای بیشتر به دست نیاوردن، یعنی قدرت بسیج اجتماعی را نداشتن، زبان مردم پیدا نکردن، یک حس مشترک در روستاها و قریه‌ها با مردم پیدا نکردن. ولی یک بخشش میدونی مشکل در چی بود؟ مشکل در این بود که چون حکومت وحدت ملی بود، مناسبات تقسیم قدرت فرد محور شده بود، متاسفانه فرد محور شده بود که ما طرفدار هستیم که مناسبات قدرت باید در افغانستان شهروند محور شود. بنابراین وقتی شما با یک رهبر قومی تعامل سیاسی میکنید و به او میگن که خیلی خوب 3 وزارت برایتان میدیم، 2 ولایت برایتان میدیم، چند سفارت میدیم، بازو کی رو معرفی میکنه؟ خب بچه خود معرفی میکند، بوله خود معرفی میکند، بچه خاله خود، بچه کاکا، آلی بچه خاله و بچه کاکا و بچه بوله چی میفهمه و چی نمیفهمه، ظرفیت وزارت داره، ظرفیت ولایت داره نداره، امیت آدما هم در بدن دولت میامد، هزینه‌اش مردم غنی هم همین کار کرد اما به شکل متفاوت ترش. بس است که آیا واقعا شما من ایسه کسی که در رو داره کار کردیم میخوایم بپرسم که جوانسازی حکومت بیشتر چانس دادن به اکثریت خاموش افغانستان بود که هیچ کس حداقل در سالهای گذشته صدایشان را نشنیده بود، و هم این چانس دادن ها به خاطر خوشحال ساختن متحدین خارجی افغانستان بود؟ نه، یک بخشش یک فرصت مهم و تاریخی برای نسل جوان بود. ما در حکومت از آدرس خود رفتم، یعنی ما از آدرس کدام رهبر قومی نرفتم. پدر ما یک دهقان است، ما بچه کدام قماندان و رهبر نبودم رفتیم و ما امیت جوانای زیادی را در حکومت میدیدم که بر اساس ظرفیت و توانایی و تخصص خود، یعنی یک نسل ما رفتن در 20 سال تحصیل کردن، ماستری گرفتن، دکترا گرفتن، آمدن استاد دانشگاه شد، رئیس پانتون شد و در خیلی ادارات دولتی رئیس شد و وزیر شد. این آدمای بی واسطه شانس پیدا کردن که بیاد بدنن، اما یک تعداد واقعا این فرصت ضایع کردن، امکانات ضایع کردن، منابع ضایع کردن و حتی یک فاصله میان مردم و حکومت ایجاد کردن و به اعتبار حکومت و حتی به اعتماد اگر رئیس جمهور بهش اعتماد کرد به مونا صدمه زدن. درست. چقدر موافق هستین که در زمان حکومت رئیس جمهور غنی بحث تعصبات قومی در افغانستان به بالاترین حدش رسید؟ مردم افغانستان یعنی صمیمی ترین مردم، نجیب ترین مردم، شریف ترین مردم و مخلص ترین مردم. ما در 27 ولایت شاید بیشتر، این در 27 ولایت افغانستان ما سفر کردم. ما در سیمای مردم، در گفتار مردم، در زبان مردم هیچ نوع تعصبی ندیدم. شما میال برین در کوچه سنگی یا در مندوی، یعنی دم کراچی ها کسایی که سر کراچی چیزی میفروشه یا غرفه هایی که هست اونجا 1000 است، یک پشتون است، یک تاجیک است، از اقوام مختلف، شهروندای مختلف است، اگر ازبک است، اگر هر کی هست، یعنی اونا با هم چی مشکل دارن؟ هیچ مشکلی ندارن. یعنی یک کس که صرافی سر سرک داره وقتی به نماز میره یا میره نون میخوره کل ما دارای پیش رفیق خودش که هزار قام است میمونه، میگه مواظب می باش مرفت. تنوع قومی، تکثر قومی در افغانستان این یک ظرفیت است، ما باید از تنوع استفاده کنیم. اما متاسفانه برخی رهبران ما از تنوع قومی افغانستان، از تکثر قومی افغانستان بیشتر استفاده منفی میکنه برای اینکه با کارت قوم، با کارت مذهب، با کارت زبان بتونن امتیاز بگیرن. این مسئولیت شهروندان افغانستان هست که با شعور سیاسی قوی که دارن، با خیراتی که دارن، با آگاهی که دارن
نباید ابزار کسایی قرار بگیرن که از احساسات قومی، مذهبی و زبانیش استفاده میکنن. درست. ما یک شهروند هستیم، یک جغرافی مشترک داریم، همه باید حقوق اساسیش در اینجا تامین باشد و همه باید از مزایای کشور، از سرمایه های کشور، از فرصت هایی که در کشورش باید مستفید شد. بله. شما در جریان صحبت‌هایتان بارها احزاب سیاسی افغانستان و رهبرای سیاسی را انتقاد کردین. در کنار از اینکه می‌خوایم بپرسم از شما که چقدر نقش داشتن این احزاب سیاسی و رهبرای سیاسی در سقوط جمهوریت، در روز اخیر که همین مورد رخ داد تعداد از رهبران سیاسی یکجا شدن، جلسه با رئیس جمهور غنی داشتن، بعد از او رفتن به پاکستان. جلسه ای که با رئیس جمهور داشتن روی چه موارد بود؟ و همچنان یا میتونیم بگوییم که خود رئیس جمهور غنی حداقل نمیخواست زیاد مجال بده یا فضا بده به این احزاب سیاسی یا چهره‌های سیاسی که بتونن ابتکار عمل در دست بگیرن و از احتمال یک بحران و سقوط جلوگیری کنن؟ خب ما به تمام شخصیت‌های سیاسی احترام دارم، ولی نظر ما به معنای این نیست که ما در تقابل و مخالفت با اونا باشیم. اما واقعیت است که فلسفه شکلگیری احزاب سیاسی ما، خصوصا که برخشان مطرح، اینا مبارزه علیه تجاوز شوروی در افغانستان بود. اکثر اینا بعد از حتی اساسنامه های خود تغییر ندادن، یعنی به ما اهدافی که شروع کرده بودن، به ما اهداف تا هنوز فعالیت میکنه. عنصر زمان و مکان مهم است. ما در یک مرحله دیگه هستیم، بنابراین احزاب ما هم باید تغییر کنه و پویایی و تحول درش شکل بگیره. بحث دوم در احزاب این هست که اکثر احزاب از هدف اصلیشون فاصله گرفته، یعنی از فلسفه حزب فاصله گرفته، عمدتاً خانوادگی شده، قومی شده، محلی شده و حداقل در سطح خانوادگی تنزل نکنه. بحث دیگه ای است که احزاب سیاسی حتی در قانون احزاب گذشته مایی بود که نباید شاخه‌های نظامی داشته باشد. احزاب سیاسی که ادعایشان کار مدنی است، کار سیاسی است و برای ارزش‌های دموکراسی مبارزه میکنن، باز در کنارش وقتی روی کردش مسلحانه و نظامی است، خودش مانع حاکمیت قانون میشه. نظامی بودن احزاب یک نگرانی بود. خب اصلا نظامی بودن احزاب با فلسفه حزب سیاسی در مغایرت است. اما حکومت گذشته خودش سلاح تقسیم میکرد بین این احزاب. خب در حکومت گذشته، یعنی همه کار حکومت گذشته قابل دفاع نیست و ما هم فعلا به حیث سخنگوی حکومتی که فعلا، یعنی نظامی که فعلا سقوط کرده، ما از او آدرس خدمت شما صحبت نمی کنیم یا برای بینندگان و نمیخوایم هم که در نقش مدافع تمام کارنامه های اونا باشم، اما به حیث یک کسی که در نظام بودم میخوایم که اما روایت خود با مردم شریک کنم و به سوالات شما جواب داشته باشم. یعنی او تعامل فرد محور، تعامل قوم محور در توزیع قدرت، در مناسبات قدرت، در توزیع امکانات، به نظر ما اشتباسی باید شهروند محور شود. بله، شما گفتین که حداقل احزاب سیاسی و رهبران روی کرده تفاهم نداشتن با نظام گذشته، اما آیا فکر میکنین که اینا واقعا روی کرده نداشتن که بخواین تفاهم بکنن و هم جمهوریت براشون مجال نمیداد؟ به خاطر که ما شاهد از این بودیم که در روزهای اخیر حداقل رئیس جمهور غنی دستش را به دامن این احزاب دراز کرد، اما وقت بود که نمیتونستن حداقل احزاب سیاسی هم کار قابل توجهی بکنن. اما احزاب سیاسی را در دوره جمهوریت بیشتر سرگردان و به برنامه یافت. چرا؟ به خاطر که در همون جلساتی هم که بودن بارها آقای غنی زنا یک طرح مکتوب و مدون میخواست، چه درباره صلح بود، چه درباره جنگ بود، چه در موضوعات ملی بود، ولی هیچ حزبی یک برنامه مکتوب و مدون به حکومت ندادن. فعلا هم شما میبینین که برخی احزاب جلساتی داره، ولی همین طرحش برای بیرون رفت از وضعیت موجود چی هست؟ بله. طرح مکتوب. روزهای اخیر تلاش میشد که یک شورای بزرگ به نام شورای عالی تصمیم گیری در محور می احزاب تشکیل شود. چون این شورا تشکیل نشد؟ ببینید، ما فکر میکنم که بزرگترین شانس، بزرگترین فرصت رهبران سیاسی ما در روزهای قبل سقوط ضایع کردن. یعنی عصر شنبه که 23 اسد بود
جلسه در ارگ برگزار شد و هنوز عکس و تصاویر خبرش هست، شما هم حتما دارین چون اون رویداد تعقیب میکردین. در همون جلسه آقای غنی به صورت واضح میگه که هر تصمیمی که شما میگیرید، یعنی یک روز پیش از سقوط، که ولو منجر به استعفای ما باشد، ما از او استقبال میکنیم. اما این موضع گیری رئیس جمهور غنی فکر نمیکنین که بعد از وقت بود؟ نه، اما هم یک فرصت بود. میدونه چرا؟ ما به جای از که پروسه انتقال قدرت به این شکلش صورت بگیره، امکانی او بود که اما شخصیت‌های سیاسی که در روز شنبه در اون جلسه حضور داشتن همانجا فیصله میکردن خیلی خوب، آقای غنی اگر شما قرار است استعفا بدین، خب چه گزینه‌های وجود داره؟ یعنی ما چه کسانی فعلا به صورت موقت یا برای یک مدت مسئولیت امور کابل به عهده بگیره تا با جانب طالبا صحبت شود که پروسه انتقال قدرت به شکل درسترش انجام شود تا یک هموطن ما خود به طیاره آویزان نکنه، یک وحشت عمومی در شهر خلق نشود، یک فاجعه کلانی که از زمین و هوا و همه جا زن و مرد و طفل ما فرار کنه، او اتفاق نیفته. بنابراین رهبران سیاسی ما و خرد سیاسی خود به خرج نکردن، از او فرصت مهم به نفع افغانستان استفاده نکردن. در این مورد به نظر ما اگر ما بحث سقوط مطرح کنیم، یعنی این مسئولیت هم متوجه سیاسیون ماست. حالا به هر حالش صفحه جمهوریت بسته شد، حکومت که با سوالهای متفاوت روبرو بود، بحث فساد، بحث تعصبات قومی، بحث نبود شایسته سالاری و امثالها. از شما میخوایم به عنوان آخرین پرسش در باب جمهوریت بپرسم که از حمایت اون نظام پشیمان هستیم؟ ما گفتم به حیث یک شهروند برای یک نظام کار کردیم که قانون اساسی و نظام ارزش‌های بسیار خوبی داره که هنوز او ارزش‌ها میتونه از جانب حکومت سرپرست هم مورد بحث باشد. چرا؟ به خاطر که او ارزش‌ها حق میداد به شهروند که زمامدار خود تعیین کنه. او ارزش‌ها حق میداد که مردم نماینده در پارلمان داشته باشه. او ارزش‌ها حق میداد که مردم شورای ولایتی داشته باشد. او حق تحصیل میداد. بر اصل برابری تاکید شده بود. بر آزادی بیان تاکید شده بود. هدف ما کار در محور قانون اساسی بود که قانون اساسی ما اسلامی بود. اما اون قانون اساسی از جانب ماموران حکومتی در همون زمان گفته میشد بجز این که کابل پایتخت افغانستان است دیگه هیچ موردش عملی نمیشد. خب ببینین، فرهنگ قانونگریزی در افغانستان متاسفانه نهادی نشده بود. چرا؟ از جانب کی؟ از جانب، یعنی قانون اساسی به حیث یک فرهنگ، به حیث ارزش‌های و به حیث یک فرهنگ مسلط در جامعه جا نگرفته بود. چرا؟ بازم می‌خوایم تکرار کنم، از جانب کی؟ زورمندا. مثلا زورمندا، کسایی که گروه مسلح داشت، کسایی که زمین مردم غصب می‌کردن، کسایی که افراد مسلح داشت، کسایی که در اقتصاد جرمی، در اقتصاد جنگی داخل بودن، اینا قانون اساسی را حاکمیت قانون مانع کار خود می‌دیدن. بنابراین تلاش می‌کردن که ارزش‌های قانون اساسی عملی نشوه، بدل به فرهنگ نشوه، بدل به یک رویه نشوه. ممنون. ادامه این بحث را پس از وقفه دنبال کنید. به ادامه این برنامه باز هم خوش آمدین. آقای مرتضوی، حالا پس از صفحه جمهوریت امارت در افغانستان حاکم شد، یک حقیقته که حالا تمام دنیا تلاش میکنن به نحوه‌های تعامل با او پیدا بکنن. نزدیک به 10 ماه کار امارت اسلامی را به عنوان یک نظام چگونه بررسی کردین؟ خب یک تحول مهم در افغانستان اتفاق افتاد. چیزی که در تاریخ افغانستان این تحول زیاد متاسفانه اتفاق افتاده بود که انقطاع نظام هاست. بله. شما میبینید که از دوره شاه امان الله خان که استقلال افغانستان به دست گرفت، که تلاش کرده تجدد و نوگرایی را در افغانستان بیاره
برای اولین بار بحث خط آهن مطرح بود. تا امروز خط آهن به مرحله بهره برداری نهایی نرسیده. چرا؟ به خاطر که در کشورهای دیگر رئیس جمهور تغییر میکنه، صدر اعظم تغییر میکنه، در کشور ما نظام تغییر میکنه. خب در 10 ماه بله جنگ در افغانستان به حد اقل رسیده و تلفاتی که در گذشته یعنی پیش از سقوط جمهوریت به 300-400 ملکی و نظامی در سراسر افغانستان بود، با او پیمانه فعلا نیست. اما کشور ضرورت به یک میثاق ملی، به قانون اساسی که بر اساس یک گفتمان و مشوره جمعی همه اقشار باشد ضرورت داره. بنابراین ما باید بعد از 100 سال دریافته باشیم که چی نوع نظام در افغانستان میتونه پاسخگو باشد، مؤثر باشه و مفید باشد. و همچنین سر سازوکار و مکانیزم مشروعیتش ما باید با تجارب 100 سال گذشته باید بحث و گفتگو کنیم. بله. شما دیدارهای داشتین با چهره‌هایی که حالا گفتم میشه چهره‌های محوری هستند در امارت اسلامی. با آینده امیدوار هستین؟ خب ما با آقای انس حقانی دیدار داشتم و به هر حال با اینکه ما در دو صفحه متفاوت بودیم، با اینکه تفاوت دیدگاه و سلیقه داشتیم و داریم، اما یک شخصیت متفاوت دیدم، یعنی متفاوت به آینده افغانستان نگاه میکنه و تاکیدش در همین صحبت بر همین بود که تجربیات تلخ گذشته تکرار نشود. یعنی چیزی که در دوره‌های گذشته انتقام گیری بود، حذف بود و انحصار بود، این صورت نگیره. و ما هم در این صحبت تاکیدم بر همین بود که انقطاع نظام در افغانستان پیامدهای سختی داشته و به هر پیمانه‌ای که نظام ما شهروند محور شود به ما مقدار ما میتونیم به صلح و ثبات پایدار در افغانستان دسترسی پیدا کنیم. درست. کشورهای مختلف این روزها به خاطر از اینکه بخواین تعامل بکنن با امارت اسلامی نسخه های پیشنهاد میکنن مبنی بر دوام همین حکومت یا همکاریشان با این حکومت. با بحث حکومت همه شمول موافق هستین؟ خب ما باید یک تعریف از همه شمول داشته باشیم. خب همه شمول معنایش آیا امی سوار شدن در ملی بست سیاست به صورت پیدان کشال، یعنی همه مردم شما نمیتونین وزیر بسازین، وکیل بسازین. همه شمول اگه تعبیرش ای باشد امکان نداره، ولی همه شمول به این معنا که هر شهروند افغانستان، هر شهروند در دورافتاده ترین قریه بادغیس، غور، نورستان و کنر تا بدخشان و دایکنده و بامیان و جاغوری و مالستان، هر شهروند ما احساس کنه که شانس و فرصت برایشان در این نظام وجود دارد و هیچ نوع تبعیض را احساس نکنند، هیچ مانعی را برای حضور خود، رسیدن خود به ساختار نبیند. از دید ما همه شمول ای است، یعنی دروازه نظام برای همه شهروندان باز باشد. ولی اگر قرار بباشد، ولی اگر قرار شود که ما همه شمول تعامل یک نظام با چند رهبر قومی که حالا نامش میمونه مگه ټیکه‌دارای قومی، اگر همه شمول این رقم تفسیر کنیم که تعامل نظام با چند رهبر قومی که باز اونا افراد خود بیارن و بگه چون افراد فلان رهبر سیاسی حضور داره همه شمول است، از دید ما او همه شمول اما تکرار یا تداوم فاجعه است که در نظام‌های گذشته هم بوده. بله. شما در قسمت از صحبت‌هایتان احزاب سیاسی گذشته را انتقاد کردین که با کارت قومی علیه نظام حمله می‌کردن. حالا می‌خوایم بپرسم که در نظام امارت اسلامی اقوام مختلف افغانستان خودشان را در آینه حکومت داری می‌بینن؟ خب حکومت سرپرست خود طالبا هم به می نظر است که حکومت سرپرست است و تلاش دارن که گام‌های بهتر برداره که همه خود ببینن، ولی ما پیش از هر گام دیگر ضرورت به یک میثاق ملی داریم که او قانون اساسی افغانستان است. کار دولت ها ارائه خدمات است، یعنی به هر مقدار که به جامعه فقیر افغانستان توجه شود، به صحتش، به اقتصادش، به معارفش، به آموزشش و به هر مقدار زخم‌های گذشته افغانستان
التیام پیدا کنه، شما به مو مقدار میتونین که درست. در دل مردم راه پیدا کنین. بنابراین نظر ما است که حمایت مردم یک سرمایه بزرگ برای هر نظام هست و ما امیدواریم که این حمایت ها را اینا بتونن با ارائه خدمات به دست بیارن. مردم از امارت اسلامی در حال حاضر من از یک شهروند و کسی که در داخل کشور حضور دارن از امارت اسلامی حمایت میکنن؟ خب مردم افغانستان واقعا در 43 سال بیشترین رنج دیده. شاید در سطح جهان بیشترین ستم مردم ما دیده. اصلا هزینه جنگ کی میپردازه؟ چند بچه وکیل، چند بچه وزیر، چند بچه رهبر در جنگ ها قربانی شده. عمدتاً اولاد غریب قیمت جنگ، هزینه جنگ میپردازه. آوارگی را مردم کشیده، خانه های مردم ویران شده، مردم قربانی شده، مردم کشته و زخمی داده. بنابراین مردم چی رو میخواد؟ مردم امنیت میخواد، آرامش میخواد، مردم میخواد به خدمات دسترسی داشته باشد، مردم میخواد که در سایه یک نظام شب در خانه آرام بخوابه و کسی احساس نکنه و اگر خودش، زنش، اولادش در یک شهرها در یک مسیر میره کسی چشم به او، به مالش، به جانش ندوخته باشد. بنابراین این خوبه که رسانه‌ها نظرسنجی کنن، نهادها نظرسنجی کنن، ببینن میزان رضایتمندی از یک نظام درست چگونه است. بله. پس میخوایم این سوال این گونه بپرسم از شما. تصمیم های حکومت سرپرست گرفت در طول این 10 ماه که یک تعداد زیاد از مردم به واکنش نشان دادن و گفته میشد که برخلاف روحیه ملی است. از تصمیم هایی که در طول 10 ماه گذشته در رابطه با سیاست های داخلی گرفته شده، من حیث یک شهروند راضی هستین؟ بعضی تصمیم هایشان خوب بود، یعنی زور جمهوریت حداقل نمی رسید. مثلا در جمهوریت در دوره انتخابات یک نفر آمده بود با آقای غنی گفته بود که اگه امی بیل برق ما را که به میلیون ها می رسید اگه پرداخت میکنیم ما از تیم شما حمایت میکنیم. حال خوبه که حکومت سرپرست امی پول برق قیمت شده جمع میکنه، زورمند و غیر زورمند. یعنی خیلی پول برق خود نمیداد، بیل برق خود پرداخت نمیکرد، خب مالیات پرداخت نمیکرد، فرار از مالیات بود. خصوصا زورمندا در بخش جمع‌آوری مالیات مثلا موفق بودن، در بخش تامین امنیت در مسیر شاهراها موفق بودن، در بخش ای که کوشش دارن که روی کرد و تعامل با برای مدیریت مثلا مثل میدانهای هوایی و گمرکات داشته باشد یک فضای سرمایه گذاری فراهم کنن. بله. موفق بوده. ولی بازم تاکید ما است که ما ضرورت داریم به یک میثاق ملی و که قانون اساسی هست بر سازوکارها و راهکارها و مکانیزم‌ها برای مشروعیت او. درست. و برای اینکه ما با درس‌های از 100 سال گذشته و خصوصا 43 سال اخیر چطور میتونیم افغانستان به ثبات برسانیم و چطور ما از منابع خدادادی که در افغانستان هست که آب افغانستان است، خاک افغانستان است، معادن افغانستان است و موقعیت جغرافیایی افغانستان است، ما به نفع ثبات مردم افغانستان استفاده کنیم. بله. رهبران سیاسی افغانستان که سالهاست همین قدرت را به نحو در او شریک هستند و پیش میبرند، حال متواری شدن بیرون از افغانستان هستند، از جاهای مختلف بعض اوقات تهدید میکنن نظام موجود در افغانستان را. فکر میکنین که دیگر جای در داخل افغانستان و در ساختار قدرت دارن؟ خب بحث ساختار قدرت برای شخصیت های سیاسی بستگی به میزان تعامل و گفتگو و لابی و رایزنی هایشان داره. بله. و اما من نظرم است که افغانستان خانه مشترک همه است. دروازه افغانستان برای هیچ شهروند افغانستان نباید بسته شود. و هر جدالی اگر است، هر گفتمانی است، هر بحثی است، هر انتقادی هست، ما باید در داخل افغانستان در خانه انجام بدیم. اگر یک پدر 10 تا فرزند داره، خانهش آتش میگیره، باید هر 10 فرزندش کمک کنه یا آتش خاموش کنه. بنابراین همه شهروندان افغانستان به حیث فرزندان امی جغرافیا درست باید در وطن خود احساس امنیت کنه و فضای گفتگو هم برای همه فراهم باشه. فرصت اندک از بعض موارد میخوایم از شما داشته باشم به گونه فشرده. آیا امارت اسلامی در مسیر به رسمیت شناخته شدن بین المللی روان است؟ خب دنیا ملاحظات خود داره، حکومت سرپرست ملاحظات خود داره، اما روی کرد تعامل از طرف دنیا برای
امارت اسلامی وجود داره و درست. ما فکر میکنیم که مسئولین امارت اسلامی هم با تجربه‌ای که از دوره گذشته داره در صدد تعامل با دنیاست. قوه حاکمه مشروعیت مردمی داره؟ خب مشروعیت مردمی از طرق مختلف به دست میاد. انتخابات هست، همه‌پرسی هست، لوی جرگه هست. ما امیدواریم که این شانس برای مردم فراهم شود تا در مورد میزان رضایتمندی خود در حال حاضر وجود نداره. خب ما در مورد گفتیم که مکانیزم هایی برای رضایتمندی وجود داره و از این مکانیزم ها میتونه حکومت سرپرست استفاده کنن. بله، یعنی تا این که تا هنوز وقت به این مکانیزم ها پرداختن نشده و قوه حاکمه متوسل به اون نشده، مشروعیت هم پس وجود نداره. خب فعلا یک نظام سقوط کرده، حکومت سرپرست آمده مستقر شده، حاکم هست. بنابراین ما ضرورت به یک میثاق ملی قانون اساسی داریم. درباره نوع نظام درست میشه بله. در افغانستان صحبت کرد و در رابطه به مکانیزم مشروعیت قانون اساسی و نظام با مردم میشه مراجعه کرد که او روش های مختلف داره. فرصت تمام است آقای مرتضوی. به عنوان آخرین پرسش میخوایم ازتان بپرسم. افغانستان از سالهای دور تا حال از عدم ثبات سیاسی رنج برده. نسخه‌ای که شما میتونین ارائه بکنین مبنی بر اینکه در کنار تامین ثبات سیاسی و ثبات اجتماعی حداقل بتونیم یک حکومت قابل قبول برای همه طرف‌ها داشته باشیم چی است؟ ما باید از 100 سال گذشته درس بگیریم. اینجا انگلیس ها آمد، شوروی آمد، غرب آمد، بنابراین ثبات نیامد. بله. یعنی در هر ورودی یک نیروی بیرونی افغان ها دو تقسیم شدن. هزینه را ما پرداختیم، هزینه را افغانستان پرداخت. بنابراین ما فکر میکنیم که اولین راه اجماع سیاسی است، یعنی گفتگوهای خود افغان ها هست که بشینن برای آینده خود تصمیم بگیرن و فیصله کنن. اما مهمتر از همه ای است که ما با درس های از گذشته سر توزیع در رابطه با ساختار نظام و توزیع قدرت بله. و مناسبات باید بشینیم بحث کنیم. ما چطور میتونیم که با در نظر داشته تکثر و تنوع جامعه افغانستان مناسبات قدرت در افغانستان چطور حل میکنیم. تجربه حکومت شاهی ما داریم، ما تجربه حکومت دوره کمونیست‌ها داریم، ما تجربه حکومت مجاهدین داریم، دوره جمهوریت داریم، عالی هم هستیم. کدام ساختار با کدام توزیع قدرت و تامین مناسبات ما میتونیم به ثبات برسیم. سپاسگزار هستم از فرصتتان آقای شاه حسین مرتضوی، معاون سخنگوی حکومت پیشین. تشکر شما و سپاس شما که بیننده این گفتگوی ویژه بودید. خدا نگهدار.